به نام خداوندی که کارساز است، ز ما و طاعت ما بی نیاز است. خانم ها آقایان سلام، وقت بخیر. امیدوارم هر کجای دنیا که هستی همین لحظه توی لحظه زندگی کنی، در آرامش و آسایش باشی و همه چی بر وفق مرادت باشه. گرچه که خیلی سخته. چرا؟ چون توی امن‌ترین لحظه هم که هستی ذهن جستجوگر ما میگرده دنبال یک سری دستاویز برای اینکه بخواد برای یک لحظه کوچیک هم که شده ما رو از مسیر خارج کنه و این شکل تربیتی و الگوهای رفتاری اشتباهی بوده که ما از کودکی تا به امروز با خودمون همراه کردیم و خیلی دیگه برامون سخت شده که بخوایم توی لحظه زندگی کنیم، توی لحظه تمرکز داشته باشیم. نمیدونم برای شما هم پیش اومده یا نه. خیلی از مواقع تصمیم میگیرم یک فیلم یا که حالا به پیشنهاد کسی، دوستی یا سایتی، جایی که حالا مثلا با روحیات من سازگاره، انگیزشیه و توش پیام میشه گرفت و نگاه کنم، ولی ناخودآگاه حین دیدن فیلم هی باز میرم به گوشی خودم سرک میکشم، هی میرم منتظر این هستم که ببینم پیام جدیدی اومده و میبینم که چقدر کودکانه است کار من. وقت میذارم و تصمیم میگیرم یک تایمی رو برای خودم اختصاص بدم برای دیدن فیلم، ولی باز وسطش اعتماد ندارم و از خدا میخوام به هممون کمک کنه که بتونیم توی لحظه زندگی کنیم. اگر قراره فیلم ببینیم فقط فیلم ببینیم، اگر قراره مطالعه کنیم فقط مطالعه کنیم. اینی که دارم میگم شاید خیلی پیش پا افتاده باشه واسط، ولی اگر یکم بهش فکر کنی میبینی که چقدر ما انرژی داریم صرف به خاطر همین عدم تمرکزمون میکنیم در روز. یه چیز دیگرم که به تازگی درکش کردم و برای خودم اتفاق افتاد اینه که خدا کمکمون کنه، آفریدگار کمکمون کنه، کائنات کمکمون کنه پیامی رو بگیریم که بدونیم راهمون درسته، بدونیم مسیرمون درسته. این توی اگر راننده هستی حتما واسه پیش اومده که توی مسیرهایی میخوای بری واسه اولین بار وارد یه اتوبانی میشی، یک جاده‌ای میشی، نه اینکه حالا بی آب و علف باشه، نه، سر یک تایم مشخص بعد یه جا برسی، وارد یک جاده میشی، یک مسیری میشی، دلهوره داری، میگی نکنه این مسیر مثلا من اشتباه اومدم. میای از این اپلیکیشن ها کمک میگیری، خیلی هم حالا دقیق نیست، اینترنت قطع و وصل میشه و یک ترسی داری، ولی مثلا طرف اون کسی که به نشونی داده مثلا میگه یه تابلو هست که یه همچین چیزی روش نوشته. وقتی اون تابلو رو میبینی دلت قرص میشه، خیالت راحت میشه، میری جلوتر دوباره نشونی بعدی رو میبینی و وقتی که دیگه میرسی به مقصد میبینی که چه ترس الکی همراهت بوده از اینکه مسیر رو گم کنی و یه لحظه با خودت مرور میکنی تمام اون احساساتی که اون لحظه توی مسیر داشتی میومدی، به خاطر اینکه نکنه اشتباه اومده باشم، نکنه حالا مجبور بشم برم یه دور برگردون پیدا کنم، نکنه توی مسیر یه اتفاقی بیفته. از خدا میخوام برامون نشونه بذاره. از این دعا مهمتر اونه که کمکمون کنه امروز گیرنده هامون باز باشه، هیچ گاردی نداشته باشیم و هوشیار باشیم، آگاه باشیم. برای خودم میگم اولین نفر که اگر پیامی، نشانه‌ای، شهودی توی زندگیم قرار گرفت ازش سرسری نگذرم، الکی نگذرم و بدونم امروز توی مسیر درست قرار دارم. ببخشید زیادی گویی کردم، عذر منم پذیرا باشید که یک کوچولو حالت سرماخوردگی دارم اگه صدام گرفته. و بریم سراغ غزل امروز که ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. آیا میتونه چاره گشای یک چالش کوچیک توی زندگیمون باشه یا نه؟ توکل بر خدا، بریم ببینیم چی میشه. پس من سکوت میکنم تا تو این فرصت رو داشته باشی که تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی.
خب اگر آماده ای با هم ببینیم غزل امروزمون رو. ما نگوییم بد و میل به ناحق نکنیم، جامه کس سیه و دلق خود از رق نکنیم. عیب درویش و توانگر به کم و بیش بد است، کار بد مصلحت آن است که مطلق نکنیم. رقم مغلطه بر دفتر دانش نزنیم، سر حق بر ورق شعبده ملحق نکنیم. شاه اگر جرعه رندان نه به حرمت نوشد، التفاتش به می صاف مروق نکنیم. خوش برانیم جهان در نظر راه روان، فکر اسب سیه و زین مغرق نکنیم. آسمان کشتی ارباب هنر می شکند، تکیه آن به که بر این بحر معلق نکنیم. گر بدی گفت حسودی و رفیقی رنجید، گو تو خوش باش که ما گوش به احمق نکنیم. حافظ ار خصم خطا گفت نگیریم بر او، ور به حق گفت جدل با سخن حق نکنیم. بریم ببینیم چه پیامی داره، ولی اجازه بدین یه قصه کوچیکی داره این غزل. معمولا سعی میکنم برای اینکه ویدیو طولانی نشه خب رجوع نکنم به تاریخچه غزل ها. حالا خیلی شاید در حد یه چند ثانیه، چند به دقیقه هم نمیرسه، معمولا میام تاریخچه غزل رو میگم، ولی واقعا نمیخوام حوصله سربر باشه ویدیو، ولی این یکم خارج از مستثناست. یه کوچولو بعد خیلی کوتاه بگم و بعد بریم سراغ پیام امروزش. جناب حافظ این غزلو در اعتراض به عنصر فریبکاری سروده. زمان سرودنش به وقتیه که شیخ زین الدین علی کلاه و سایر همفکرانش در صدد جلب توجه شاه شجاع بودن و مبارزه خودشونو با حافظ و فاصله انداختن بین او و مرکز قدرت حکومت بنا کرده بودن. و البته حافظ در طول دوران زندگی خودش دشمن و رقیب زیاد داشته و به واقع کمتر دیده شده بخواد به صراحت بیاد اونا رو در مقامی بدونه که بخواد پاسخی بهشون بده یا انتقادی به صورت واضح انجام بده. ولی این غزل یکم داستانش متفاوته و اونم دلیلش رو میگم بهتون. حافظ در کمال صراحت خط مشی رفتار عارفانه خودش رو شرح میده و نفرت خودش رو از یک دشمن حسود و احمق خود در قالب بی‌اعتنایی ابراز میکنه. حافظ خودش رو مثال میزنه، میگه که ما با علم و دانش و عقل و منطق در نمیافتیم. برای اثبات وجود خدا به حرفای عوامانه و نیرنگ‌های عامیانه متوسل نمیشیم و با مردم فریبکاری نمی کنیم و با شعبده بازی اونا رو گمراه نمی کنیم. میگه که اگر شاه شجاع هم به ما اعتنایی نمی کنه، متقابلا من هم به او اعتنا نخواهم کرد. از این که شیخ علی کلاه چنین میپندارد که تشویق ذهن شاه سبب شکست من میشه در اشتباست. میگه ما راه زندگی رو چنان میریم که رهروان رفتن و چندان در فکر تجملات نیستیم و این دلیلش این بوده این صحبت‌های حافظ که شیخ زین الدین علی کلاه فردی بوده که با شعبده بازی و فریبکاری و نیرنگ همه رو مجذوب خودش میکرده و قصد تخریب حافظ رو داشته. و البته خیلی کوتاه اشاره کنیم به پیام امروزش که با این قصه ای که تعریف کردم چه چیزی امروز دستگیرمون میشه. پیام بهت میگه که هرگز برای پیشرفت خودت از دیگران نردبون نساز، به بدگویی و غیبت از دیگران نپرداز. سعی کن با
بی فکری های بچگانه خودتو به دردسر نندازی. اگر تا به این سن یه مروری توی زندگی خودت کرده باشی، یه سری از مشکلات تو زندگی انسان به وجود میاد که حالا خودش باعث و بانیشه. خب یه موقع فقط گریبان خودتو میگیره، خودتو به زحمت میندازه، خودت دوچار چالش میشی، ولی یه مشکلات هست ناخودآگاه اطرافیانت هم درگیرش میشن. همین که امروز تو یک چالش روی زندگیت داشته باشی، مادرت، خواهرت، برادرت، همسرت ذهنشون درگیر بشه، اینم یک نوع چالش خانوادگی میشه اسمشو گذاشت. یک موضوعی هستش که همه رو در بر میگیره و اگر برگردی به گذشته میبینی فقط به خاطر یک تصمیم بچگانه بوده. حالا چالش بزرگی هم نیست، من و تو امروز زورمون کمه، اونو یک اتفاق بزرگ میبینیم. به هر جهت زندگی پر از تجاربیه که به دست آوردیم. امروز آدم هوشیار کسی نیستش که اشتباه نکنه. امروز آدم آگاه کسیه که یک اشتباه رو دوبار تکرار نکنه. خیلی ها رو سراغ دارم یک اشتباه رو چندین و چند بار انجام میدن و در انتظار یک نتیجه متفاوتن. تعجب میکنم و به هر جهت برای رسیدن به هر هدفی که داری با تفکر و اندیشه پیش برو تا به مقصودت برسی. به اون چی که داری قناعت کن، تنبلی نکن، دست روی دست نذار، نگو این تقدیره و سرنوشته. تلاشتو بکن ولی به اون چی که به دست میاری قانع باش، هرس نزن. زندگی تایمش خیلی نیستش که ما بیایم خیلی از انرژیمون رو صرف به دست آوردن بکنیم. لذت بردن و در کنار تلاش کردن تجربه کن. اینم بدون هر حرفی ارزش شنیدن نداره، چه برسه به این که بخوای ازش برنجی. به حرف افراد حسود و بیمایه هم توجه نکن. دست از جنگیدن برای تغییر دیگران بردار. به خودت این زحمت رو نده که بخوای حرف تو به یکی که نمیخواد بشنوه بقبولونی. امروز تو مسیر خودت باش. ببخشید اگه ویدیو طولانی شد. این بود پیام امروز. از خدا میخوام که هر جوری که خودش میدونه کمکمون کنه. دیگه دنبال دعای خاصی نمیگردم. ما خیلی آگاه نیستیم، ما ذره‌ای هستیم از کل. از خود آفریدگار مطلق میخوام که اونی که خیر و صلاح هممون هست رقم بخوره. از خدا میخوام خودش تو مسیر ما رو نگه داره. ما هوای نفس توی زندگیمونه، ما خواسته هامون زیاده، ناخودآگاه از اون چیزی که باید حضور داشته باشیم یکم فاصله میگیریم. خودش ما رو بالانس کنه، خودش ما رو آپدیت نگه داره. الهی آمین. پوینده باشی و پایدار.